آموختن علم مراتب درجه ها دارد. از جمله آنها فرض عین است، یعنی آموختن چیزهایی که اجرای وظیفه های شرعی به آنها امکان ندارد، مثل آموختن صفت وضو و نماز. بعضی از آن فرض کفایی است، مثل علم های حدیث، و بعضی از آنها نافله مستحب به شمار می رود، مثل چقور فرو رفتن در علوم دلیل ها، مثل اصول فقه و غیره. پس آموختن علم باید با تدریج مرحله به مرحله قرار بگیرد، قدم به قدم، زیرا هر کس که بخواهد یک بار تمام علم را فرا گیرد همه را یک بار از دست می دهد. اما اگر علم را کم کم با گذشت شب و روز بیاموزد آن را به دست خواهد آورد. و در آموزش باید ترتیب اولویت را رعایت کنیم. اول با علم های اصلی شروع کنیم و مثل تفسیر و فقه، بعد به علم های واسطه آلت مثل مختصر حدیث و اصول های فقه. اول فرض ها را بیاموزیم، آنچه که بر دوش ما فرض اولویات است، بعد نوافل را. در حدیث قدسی آمده است: بنده من به چیزی به من نزدیک نمی شود که برای من محبوب تر از چیزی باشد که آن را به او فرض گردانیدم. و گفتند کسی که مشغول فرض باشد و نتواند نفل را انجام دهد معذور، یعنی بخشیده شده است. اما کسی که با سبب نفل از فرض غافل میماند مغرور، فریفته شده است. همچنین از چیزهای آسان شروع کند، بعد به دشوارتر و دشوارتر. از کتابهای مختصر کوتاه شروع کند، بعد به کتابهای مفصل و بزرگتر. الله سبحانه و تعالی میفرماید: و ربانیین کسانی هستند که مردم را با علم خرد بنیاد تحتی تربیت میکنند پیش از آن که با علمهای بزرگ بروند. ما باید اول چیزهایی را یاد گیریم که نتیجه و ثمره میدهد پیش از نظریه های خالی. پیش از آنی که با تعلیم دادن مشغول شویم خود باید بیاموزیم، زیرا کسی چیزی را نمیداند آن را دادن نمیتواند. ما باید به فهم و تدبر، تفکر و توجه کنیم، نه تنها به حفظ و گوش کردن قانع شویم. تدریجا علم آموزیم تا در قطار علمای ثابت قدم قرار بگیریم. پیامبر الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: کسی که الله برای او خیر رو بخواهد او را فقیه در دین میگرداند.